هل نلتقي؟ ای فرزند آدم، تنه تو از موشک و خون تشکیل یافته است. پس برای آنها نصیب از غذای پاک و حلال معین کن تا آنکه عمل تو نیکو گردد. موشک خون تو نیز برای بهشت حلال گردد، زیرا به آنجا حرام و شبهه راه نمی‌یابد. مثل مشعل مباش که تنها برای روشن ساختن دیگران می‌سوزد و خود را از محبت دنیا خلاص کن که آن قلب را می‌میراند، بدن را فساد می‌کند و آن را می‌سوزاند تا که برای بهشت نالایق گردد. زیرا من هرگز اجازت نمی‌دهم که محبت من و محبت دنیا در یک قلب جمع شوند. با وجود این خود را با جستجوی رزق اذیت نده، زیرا هر کس رزق معین شده خود را می‌گیرد و شخص اذیت دیده گاهی از آن محروم می‌شود، زیرا نعمت این دنیا باقی نیست. تفکری از حد زیاد به هلاکت می‌برد و عاقبت هر چیز تعیین شده است. کلام الله حقیقتی است که هر کس آن را می‌شناسد. بزرگترین نعمت تقوا و ترس الله است. عظیمترین دارایی قناعت و بی‌نیازی است و بهترین چیزی که من به تو عطا نمودم سلامتی و آسودگی است. اما بدترین گفتار شما دروغ است و بدترین اعمال شما تهمت و غیبت است و من هیچگاه به بندگانم ظلم نمی کنم. بعدكم لكن هوى